السلام علیکم دوستا استما اول خو برفاک مده بلیشم صبحی برفی تمام شم بخیر امروز 19 جنوری گمانم 20 جنوری خو امروز 20 جنوری دیگه شاو برفباری ده صبح استارت شده بود اینال دوباره کیمره مخص قوی نیه کم شاید در شما معلوم میشه که باز درو برف مباره امروز خو خواستم که همین موسم برفی را شمار نشو بدم که زمین و آسمان و درخت بخیشی چادر سفید پوشیده کومو تمام دیگه اسموخ نه دیگه گای از دانه ده میگو تو راستی لیپونه خو آسمان گفتم کو داشت تمام درخت مرخت تمام چادر سفید پوشیده ما تازه تصمیم گرفتم در تشویق یک دوست که روزای زندان بودن خورا که در افغانستان ما 6 سال در پیش خود حضره پیش مسلمانای حضره دیگه در نظر از ما کافر بودم که در افغانستان ما خدمت کرده دی خلاصه و قصه رم بلدیشم نشرمونم امروزم یک قصه هم زود دورانه از زندان نیه خلاصه ما در زندان بودم اگر شما دیاد شمانده شه غوث زلمی یکی از مشهورترین و پرکارترین و با استعدادترین پرودوسرهای رادیو کابل بود برنامه های بسیار خوب پخش میکرد بسیار طرفدار زیاد داشت برنامه هایشی دیگه خودش هم یک انسان بسیار شریف بود انسان بسیار متدین بود در پسان در دور مجاهدین که چیز خلاص شد دیگه حکومت شوروی موروی رفت از بعد که سگ جنگی بود گاهی وقتی کرسی را قدندو میگرفت گاهی دیگه شی خویی بیچاره به خاطر ازی که قرآن تبلیغ کنه پیغامای قرآن در بین مردم عام کنه ای یک قرآن چاپ کرد بغیر عربی خالی ترجمهش در فارسی قبو کی را اعدام کرد پانسی کرد خوب باز خبر نیم چیز رقم دیگه رقم در مشکل خود خوره از چنگی از بنیادگراه ها خلاص کرد باز رفت در خارج دیگه یک برنامه در زمان که ما بندی بودم روزی پنجشنبه 11 بجه صبح افغانستان از رادیو کابل یک برنامه در نام جوانه ها نشر میشد که او برنامه برای نوشته های و شعرهای بچای جوان بود بچای جوان نه دیگه جوانا بود دخترو بچه امناکی جوان بود شعرهای از نابود داستانهای کوتاه از نابود طنز از نابود یک طنز بسیار کلو رنجاور که پخش کردگی آدم امو طنزم که است اگر روز وقت شد بخششم نقل نم از مظلومیت حضره منشی بسیار کلو گوایه دیگه حالی که است ما یک طنز دیگه زیر نشر منم این طنز که است این تربوت میگفت که یکو دنا روسی بود در یا روسی یک بچه بسیار کلو فیشن کدام ده بود بسیار زیاد کارم میکرد دیده بودو میکرد که غوری تیر میکرد که قاب تیر میکرد الا یعنی جی دونگا کماله یعنی جی چاول کما ایسو دبل میکرد دوسو دبل میکرد دیگه مویارم خوب لخشم شانه کدد پاشا بلی مویاش خیاق میشد دیگه تیمی رقصم کسته گای دبل میکرد امو تیمی نان دبل میکرد الا یعنی جی سرانداز ده کاره کاسه را گرفته پیش دیگ مرا سرانداز میورد مینداخت گای حالا یعنی پیلا را وکش کو گای جگ میورد گلاس میورد آو میداد مردم را خلاصه خدمت کلو میکرد دیگه دم تیمی دانس مانس تیمی رقص کی شد خانوار داماد درو دانس میکرد یکا یک بچه را کش کردم میورد بیا تو رقص کو ای آخرش در خانوار بریم چنگاو شد که بیاین شما هم رقص کن خو یک نفر دو نفر آخری ناکم داره من کل خو پوسک کد گفتم این مرتکب بخی چولاک معلوم بشه همی کی است از یک دیگه پرسان کد خانوار بری تمام هیچ کسی رو نمیشناخت نه دوستی گویش بود نه رشته داری گویش بود خوی گپ اینا من کل خو امیتر اظهاری چیز کد بیزاری کد کیر تا خانوار دامادم ده اینجی دار کس چنگاوی
مثلا زه باید خانوار داماد کشینید وا کار شمد وا رفت زک دیگه پرسان کرد که والله امی کیسته امی دوست کدام شما ای خود رشته دارای اسمو نیه ای نفر از کجا هم ده یا که هر چیز دیگه پرسان کرد هیچ کدام شیر نمیشناخت آخر شی خانوار بیری و داماد تنگ آمد که باید که مومن کل خو از دیگه خو نراشنی باید امیر کوی کنی امورد پیش خوشن گفت بابا ولالی گفت تو خصوب توال خدمت کدری کاسه تیرنی غوری تیرنی قاب مشی او میری و بچار در رقص کوی نی درو امی تو کیسته ترکی کوی کده تو خانوار دامادی خانوار بیری تو چطورم دیدم توی کی ترکی کدم باید نظم کدام مشناخته بچه خشیم کد او یا خمور کوی ننین بس مو کی به کوی اماد یقص خدمت منی بلدیشم میماناشم نان میدی او میدی دستر خو آوارنی چی کاران نکدم ولی باز از مگین کی ترکی کوی کده خو آمدنی بورسه ای کده رافت و یه تنز بود که خب شاید 100% مو ترکیو نوشته کده خو ما گفته نتونستم نمیفهم مایر در 1985 یا 1986 میلادی در او زمان شنیدم طوال سید یادم ده مندام که نمنده لیکن کدزی قاطی یک قصه دیگر که ما هر غید که هزار تاون مورم دمی توی موی امین جی توق بنم که برادر جان عزیز دنیا و عالم امونده توی رسیده هر توی را که توق کنی خونده توی پریشانه و قاچی تلخه چوکی ها کم شده بابا مخ نانم قدری میمون خو پخته کده این چیز رقمه یکی هم ده هر کس یک بلوک اولداتا را مورد توق نکی بایی نمی نقشم از خانوار داماد نشو میده می 15-16 میز که باشتش 10 نفر گیر گوشش جمع همیار شما که کده نوام مگن نه خو ما دمزی خود ما میرانم که دان دروازه یا کارم توق منه البته ما وشنم که یک دانه کارت نشو میده 6 نفر 10 نفر چکی میشه قنجغیزو امی بچه دان دروازه یا که چیز مشکله که گو کس کار دگیرش بود یا از پشتم دو سم میشه ولی درون توق منی که بله صوفه دم هر جای میشه لیاز نمونه صوفه مو کوچ رو میگی نه علیکم سلام دیگه مو کوچ صوفه میگی اینجی بله صوفه ششته یا نگیران صوفه چاول خورده بله شو تیت کده یه دغم شنیا قاس میخنده مویا دا کجا بروتا دا کجا پتو متویش کی توق منی برادر از بعد که بال میشه مس کده سن یک دیگه توق نخچما خشاره نه زو اینترنت کی برو برش پتو اندختم زو شوده ولا رامور از آلبور میشه نه ما ایرانم امی مردم چطور شرم نمخره برودم یشتا پتورم بله شانه خبرتاو کده شرم و حیا ندارم ما یادت توی بغیر کوی ید نمگه کمی آدم امی قصد نفر کوی کده امی نانم زی دم نفرار کی کوی کده دمزو بس منه یا نمونه امی مو چطور وای نانم زیر بخری ما چطور امور از کتوکشم تا امور غیرت شرم وجدان ضمیر امی یه چیز نیه ما به خدا ما خود ما در قرآن خانی خسر مادر خود در آباد وش کدم که 4-5 نفر آمد الکه ما خانوار خسر خو میشناسم نه هم طایفهش را میشناسم از خودون خورم میشناسم ملا والایش هم میشناسم تو کدم که یک گروه نفر آمد هیچ کدام شم شناخته نبودم اینجی گفتم ملا دونزو اتاق دونزو اولی برین سپاره بخوانین همین تر مسخندی کده یک دنیش گفت ما قرآن یاد ندارم دیلم بود واپس رای کنم که قرآن یاد نداری بلده چیزم دی خب باز خسر بریم آمد گفت نکو بیل علم ده بیل باره بیشه و یک ملای اوغو مگه که دمی توی دمی مانی دمی جاگا کی مورین بقید دوز وری مورین شما کی مورین به کوی دیگو ارسی به کوی مورین سمجھو شما دوزین دوز وری چقی میشین نان خورده واپس بر میشین این ډاکو جوړ شده بر میشین امیر شما خودتون فکر کن یار آدم که میمو داره امو قدر میموی خو نان پخته کده امو قصد که میمو کوی کده بلده و زو نان پخته کده
شما مورد خود آباد هم رواج بود یک گلی ثابت دارسی هم رفت یک دفعه گیر شد خود آباد او بنده او تر نیه بسیار گو یک نفر دو نفر اگر باید لیکن ده هزار تون خدا نجات بده خدا نجات بده دیگه مخالم فوت کرده بود دو بچه ریزه بیلا راه مرد بیلا زیبا کرد ما در خانه سایه تناق ششتم دیگه امدا بر بگه نه نمینجه گفتم نه اینجا نیه و تو چرا این شیشته ما گفتم خانه تو که اینجا موتور نمینقشی موتوریت نمینقشی موخی گلی والار تمام شی منقشی خیر یک لحظه شیشتم اینجا ما تورا نگفتم شیش دید که ولی اینجا هیچ کس دیگه نمایه نان مان نیه برس دیگه دراب پاس کی جای کم شد دیگه اولیم مردم آمد اما مردم آمد قرار سر دید ما تورا نگفتم که اینجا نان است خو شما باور کن که ما 200-300 نفرم تر خیالم بندوبست گرفته دی قرآن خانی و محله و چنده خورنه یار ما یک دیگه و جوش ما زوال کتم تیار بینیم کری شوروا بود اونا جوش انداخته بیلا گذاره کدی نانی خوش دالا دبل کن حالا 50 نان بیرو حالا 50 نان بیرو امی خبرش تو فکر کنو برادره امی غیرت دا کجایه امی شرم دا کجایه اما آدم را چرا شرمندنی نما آدم که مطابق میمانای خو مطابق امزو بیچاره نان بندوبست کرده امو صبح نان چی کم مشه امو را چرا پیشی میمانای شرم منه دیگه اینمی موضوع کسته امی دو موضوع امی یک موضوع دیگه یک چیز اول یک طنز بود از رادیو کابل بخششم نقل کردم امروز امی موضوعم بلدیشم نقل کردم که ده هزار تون اینمی بسیار بدکاره ما امو زمان یک دوست ما از امریکا هم داد بسیار گات اول شادی المادیال نبود ده هزار تون دیگه ای خانواری بیری ده 1000 تون بود ما بسیار کم 1000 تون ما رفتم ای گفت که ولی اینجا خو مردم ها بیا کوی مایه شما باور کنین ما قد یک دوستی اندوالای دیگه میاد چه بخیر علی امو قد یک عکس بک خداغای سفیست اونو دمزو تویه دبلی خود جی پی ام کسته نه این می عکس دمزو تویه دیگه ما قد دوستا مجبور شدیم سوچه کرده دن دروازه استشتیم هر کس که میامد ما گفتیم کارت مخال نمیدخش رستیش دیگه ما قومایی که زول بکوتل هم داد تازه و زمان ما خوناریت کدامش نمیدخش دی خانواری بیریر هم نمیدخش دی گفتیم که چیز خونی شما بدین کارت نشون بدین تویه دیگه هر کس مایه ده توی ما خولا اونو منجی جوانی هم بود دیگه ما هر بلوک ما سوچه گرفته استشت دی ما هیچ این رواج از کجا هم ده یالی که توقنم اون روز یک تنز ده از ایرانی ها را خواندم مگه در ایران اگر توی میگیرید 300 نفر کویندی 2000 نفر نان باید تیار کنی از برای خدا نکنی مردم اما توی والا شما یک نفر را کوینه شما یک نفر را کوینه یا از خانه 2 نفر یک زنشوی کوینه شما خود طول و تبر خمورین آقیل والا را کوینین دوستای کوینین قنجقی خمورین ما یک دفعه در بازار جنگ شده بود شاریزا خدی غنو جنگ کدت خلاصه و نقل دور دراز دیگه نمونشی امینا مالی شو دادم که این رقم کنو دیگه اینجا در بازار اینجا اگر سر خم شد باز گزاره نمیشه نه خلاصه غنو تمام جمع شد اول خوزیا از برادرای غنو ما پچکا قدر نه زیاد پچکا سچکا کد ما خشیم کدوم کتم خو که کدن بورن تمام شد بندیشن ما کار ندارم خو باز انتر نخ طریقش یاد داره دیگه باز ما یک چند نفرش که نه تو امیر رازی بازی کو مزمنا رازی بازی کردیم خلاصه شاریزا قد کلف سر زیاسته ده بود سر پرخو کداد ما اول شاریزا رو گفتم که تیار بیلو رفیقم پی این رقم کار کنو از بعد تاوب دی گفت خو صحیح اما رقم کدی خلاصه یو غنور ما شاریزا جرمانه کردم ما گفتم تو اینجا 8 نفر یا دانه یا 15 نفر تو نان کو او غنورم جرمانه کردم که شما نان بدین شاریزا هم نان میده ما رفتیم نان غنو مورد 15 نفر کوی کدم یک 7 نفر رفتی در بازار منجی یا خو خانهش در خاری از کویتا بروی دیگه دیگه دفتر مور نان داد مم کم نفر رفتی صبحش مو در گلستان تاون او غنور کوی کدی خانه نثار تا زمان صدر تاجران بود خو نخلا دیگه قدر ده آدم های اونایش نمگم بخی نخلای خجالتیه هم بیگا ما دا برو بودم که او غنو مایا کی پجارو کی پرادو یا کی لند کروزر کی ټیوټا پیک اپ غوا بابا یې
آخر رفتم کلانای ازنار گفتم برار ما نان بلده تا نفر یا 15 نفر جور کرده بودی یه 80 نفر شما کوی کردین خب بس بر نفس نان من نیه دیگه همینجی گفتم اینا را همین کاکر صاحب آمد همین غنور تمام समझाओ का तमाम इजनार वापस रही कर और गुनो एक कार बने गो जाए किनार नान कोई मनी एक नफर कोई नहीं ना ट्रक पुर कदम उबरा बोले नान खोर दो वो बाबा मुआदम सुर कोई कदा तू ट्रक पुर कदा चल मुबरे कोई इनमें जो खने सारा में तर कदा दिखाई से बाज़म जारी खत क्या हज़ार गोस बस की कलो खुब नान में था मोचिल नफर शमोचिल नफर नान में खुद अगर मोस खुद एक 20-25 नफर खुद ताजरान खुदों खुरम نان شد نظر گرفته بودی بس موقع خیر شما 40 نفر بشین سلام علیکم جورین بخیر دیگه اینو یک چیز اینو چیز داره مهربانی کده خصوصا ما از خودان خورما نقل نه دیگه رو خو رواجای شما رو نمیتونی همین خو یک نقل دیگه شما بشیندین یک مرتکه در خانه درون چه درگاه واس بود رفتم من 6 سال تمام جور بخیری کرد خانه والا گید گوشه یک دیگه سن یک دیگه توخ هیچ کدام شیر نمیشناخت خبرال دیست میست زیر شوشت سر دسترخو نان من خورد نانه که خورد دسترخو که جمع شد همین مرتکه که از بروم داد یه گفت خدا بیامرزه خونده خانه گفت بابا تو ترکی کوی کده خدا بیامرزه ای که تو خدا بیامرزه بابی تو خدا بیامرزه موقعی که نانی فوتگی کس فوت نکده که تو خدا بیامرزی مومن کل خانواری میتینگ داشتیم ما روشوی چیز داشتیم نان خیشوی برادر ما تازه ارسی داشتیم میشه خیشورم کوی کده یه پر کوی کده نان میدی دیگه ممنونی شرم شده سر خود تا گرفته برو برشته بود خیالی مثلا میرد آخر یک دفعه تاکید کنم مهربانی که نمی توی موی نیه خستن دادار کاون هر جای باشه ده توی شد ده نظر شد یگو جای بغیر کوی نرین خونده خانه شرم نکن سلامت بشین تشکر از تمام شما جور بشین